سلام خدا و با عرض سلام به خبرهای این ساعت از رادیو تلویزیون نورین. خوش آمدید در نخست سرخط خبرها. آغاز مراسم عرفه از سوی حجاج جهان در عربستان سعودی. نگرانی حکومت و مدافعان حقوق بشری از افزایش تلفات افراد ملکی در طی 15 سال پسین در کشور. و آزمایش موشک‌های دربورد از سوی روسیه در دریای خزر. خالد قیومی هستم با مشروع خبرهای این ساعت. امروز یکشنبه 21 سنبله مصادف است با روز عرفات که این روز برای مسلمانان تمام جهان به ویژه افغانستان خیلی ها پر ارزش بوده و بیشتر آنان در روز عرفه روزه میگیرند. عرفات نام جایگاه است که حاجیان در روز عرفه 9 ذوالحجه در آن توقف کرده به دعا و نیایش میپردازند و پس از برگزاری نماز ظهر و عصر به مکه مکرمه باز میگردند. عرفات نام صحرایی است وسیع و هموار در دامنه یک کوه به نام جبل الرحمه که در جنوب شرقی مکه مکرمه میان سویه و اورنه قرار دارد و بخش عمده آن از حرم خارج می باشد. صحرا و یا کوه عرفات محل خارج از مکه است که تمام حجاج از سراسر کشور به ویژه افغانستان در آن محل گرد هم آمده به دعا و نیایش میپردازند و پس از برگزاری نماز ظهر و عصر به مکه مکرمه باز میگردند. آنان این دعا را در کنار کوه جبل الرحمه میخوانند. لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک. و سپس حجاج به سمت سرزمین مشعر الحرام حرکت میکنند تا در روز عید قربان در سرزمین منا باشند. از سوی هم در این روز حضرت جبرئیل علیه السلام هنگامی که مناسک را به ابراهیم می آموخت چون به عرفه رسید به او گفت عرفت و او پاسخ داد بله و پس از آن به این نام خوانده شد. وقوف در عرفات نه تنها یکی از ارکان اصلی مناسک حج است بل حج بدون عرفه حج نیست و تمام زایرین خانه خدا در روز 9 ذوالحجه به این سرزمین مقدس آمده در آن وقوف می کنند. از حادثه 11 سپتامبر تا امسال که بیشتر از 15 سال می‌گذرد 1000 فرد ملکی افغان کشته شده است. بنابر گزارش‌های حکومت دفتر معاونت از سازمان ملل متحد در افغانستان و کمیسیون مستقل حقوق بشر از خزان از سال 2001 میلادی تا ماه جولای سال 2016 میلادی در افغانستان به تعداد 31000 افراد ملکی کشته شدند. جنگ آغاز شده در برابر تروریسم در افغانستان وارد 16مین سال شده که در آن بر علاوه قربانی شدن هزارها تن از طرفهای درگیر در هر سال به افراد ملکی نیز تلفات بی سابقه وارد شده است. ایالات متحده آمریکا در سال 2001 میلادی عملیات نظامی را علیه شبکه القاعده و طالبان برآ انداخت که آهسته آهسته جنگ شعله‌ور گردید. دامن جنگ با کشته شدن هزاران افغان گسترده تر شده است. جنگ در افغانستان در سال 2001 زمان آغاز گردید که شبکه القاعده در 11 سپتامبر سال 2001 میلادی بالای مرکز تجارت جهانی در نیویورک با استفاده از طیاره مسافربری حمله نمود که در اثر آن نزدیک به 3000 تن کشته شدند. حکومت افغانستان میگوید که تا سال 2005 بیشتر افغان‌ها از اثر حملات هوایی جنگنده‌های آمریکایی کشته شدند، ولی از سال 2005 تا حال عامل اصلی کشته شدن افغان‌ها طالبان و مخالفین مسلح هستند. تا سال 2005 اکثر حملات هوایی که از سوی نیروهای بین المللی در حمایت از نیروهای زمینیشان صورت می‌گرفت به نسبت عدم معلومات دقیق متاسفانه تلفات افراد ملکی زیاد بود، ولی در این اواخر به خصوص در جریان 2 سال حکومت وحدت ملی تلفات افراد ملکی از سوی نیروهای افغان و نیروهای خارجی به حد اقل رسیده است، ولی متاسفانه هدف اصلی طالبان کشته و زخمی نمودن افراد ملکی میباشد.
از سوی دیگر مخالفین مسلح و طالبان ادعا می‌کنند که تلفات افراد ملکی توسط نیروهای افغان و نیروهای خارجی صورت می‌گیرد، ادعایی که همیشه از سوی دولت افغانستان و نیروهای خارجی رد گردیده است. با این حال تحقیقات از سوی برخی از نهادهای بین‌المللی هم در مورد تلفات افغان‌ها از ماه اکتبر سال 2001 الی جولای 2016 انجام شده است. پوهنتون براون در مورد تلفات افراد ملکی زیر نام تاوان در گزارش پروژه مربوطه‌شان نوشتند که در جریان سالهای 2001 الی 2014 میلادی 26270 فرد ملکی و 23470 فرد نظامی افغان کشته شدند. ارقام ارائه شده از سوی پوهنتون براون در مورد تلفات افراد ملکی در ویکی‌پدیا هم گفته شده که در جریان سالهای 2001 الی 2014 میلادی به 26000 افراد ملکی تلفات وارد شده است. دفتر معاونت سازمان ملل متحد در افغانستان یا یونما تعداد کشته شده های افغان را در بین سالهای 2009 الی 2016 میلادی به 22941 تن گزارش داده است. تیداماچی یا ماموتو نماینده ویژه سازمان ملل متحد برای افغانستان با ابراز نگرانی از وارد شدن تلفات ملکی در افغانستان میگوید که عاملین این جنایات مورد بازپرس قرار خواهند گرفت. به طرفهای درگیر هشدار می‌دهند که حساب و کتاب جنایات، جرایم و خشونت‌ها به وقوع پیوسته به یقین که مورد بازپرس قرار خواهد گرفت. طرفین درگیر در افغانستان باید در قسمت کاهش تلفات افراد ملکی توجه داشته باشند. از سوی هم گزارش که در مورد تلفات افراد ملکی در جریان سال 2016 نشر شده نشان می‌دهد که رقم تلفات اطفال و زنان افزایش داشته است و این مسئله مایه شرم است و گفته می‌شود که این تلفات هر سال 5% افزایش پیدا می‌کند. در این گزارش مسئولیت تلفات ملکی را در 6 ماه اول سال 2016 به حساب فیصدی نشان داده شده است که طالبان و مخالفین مسلح مسئول 60%، دولت 23% و متوقف با گروه‌های دیگر ارتباط می‌گیرد. از سوی هم مدافعان حقوق بشری در افغانستان می‌گویند که طرفین درگیر همیشه مردم آن را هدف قرار می‌دهند و به همین سبب تلفات افراد ملکی روز به روز افزایش پیدا می‌نماید. بر بنیاد گزارش کمیسیون مستقل حقوق بشر کشور از سال 2009 تا حال 40000 افغان کشته شده است که این یک فاجعه بشری است. برخی از مقام‌های پیشین گروه طالبان از به توافق رسیدن این گروه برای حاضر شدن به مذاکرات صلح با حکومت ابراز خوشبینی می‌کنند. آقا جان معتصم، یک تن از نزدیکان ملا محمد عمر رهبر پیشین گروه طالبان به رسانه‌ها گفته است که در جلسه شورای رهبری گروه طالبان که به تازگی در شهر کویته پاکستان برگزار گردید روی آغاز مذاکرات صلح با حکومت افغانستان توافق شد. به گفته وی احتمال برگزاری این مذاکرات در حال به افزایش می باشد. یک مقام ارشد پیشین گروه طالبان میگوید که تقاضا برای آغاز مذاکرات صلح با حکومت افغانستان در بین گروه طالبان در حال افزایش است. آقا جان معتصم وزیر مالیه پیشین و از مقام‌های نزدیک به ملا محمد عمر رهبر پیشین گروه طالبان در یک مصاحبه با روزنامه نیویورک تایمز گفته است که دلیل افزایش این تقاضاها افزایش فشارهای جدید بر گروه طالبان و تغییر وضعیت در افغانستان میباشد. در جلسه شورای رهبری گروه طالبان که با تازگی در شهر کویته پاکستان برگزار گردید روی آغاز مذاکرات صلح با حکومت افغانستان توافق شد. باید بگویم احتمال برگزاری این مذاکرات در حال افزایش می باشد. این مقام پیشین طالبان در این حال تاکید کرده است که در جلسه‌ای که با دیگر اعضای گروه طالبان داشته همقطارانش از وی خواسته تا روند مذاکرات را با حکومت افغانستان از سر بگیرند. پس از این جلسه شماری از اعضای شورای رهبری گروه طالبان از من خواست تا مذاکرات صلح را با حکومت افغانستان از سر گیریم. در این حال نیویورک تایمز گزارش می‌دهد آن عده اعضای گروه طالبان که آن روزنامه با آنان تماس گرفته است در مورد اینکه آیا جلسه شورای رهبری آن گروه روی آغاز مذاکرات صلح با حکومت افغانستان به توافق رسیده است یا خیر اظهارات ضد و نقیض داشتند. حکومت افغانستان و حزب اسلامی به توافق صلح نزدیک شدند. مقام‌ها در ریاست جمهوری میگویند که حکومت و هیئت مذاکره کننده حزب اسلامی به رهبری گلبدین حکمتیار در گفتگوهای صلح به پیشرفت‌های دست یافتند. بر اساس خبرنامه ریاست جمهوری قرار است در آینده نزدیک توافقات در این زمینه میان دو طرف نهایی شود.
حدود 3.5 ماه پیش گفتگوهای صلح میان حکومت و حزب اسلامی آغاز شده بود. حالا ریاست جمهوری میگوید که حکومت و هیئت مذاکره کننده حزب اسلامی به رهبری گلبدین حکمتیار در گفتگوهای صلح به پیشرفت‌های دست یافتند. ارگه ریاست جمهوری با نشر اعلامی گفته که توقع می‌رود که در آینده نه چندان دور بیشتر پیشرفت‌های در این زمینه صورت بگیرد. رهبری حکومت وحدت ملی و حزب اسلامی به توافقات خوبی رسیده و انتظار می رود که تا پایان امروز در این راستا پیشرفت‌های بیشتری نیز صورت بگیرد. اعلامیه هرچند مشخص نساخته که این توافقات در کدام بخش‌ها صورت گرفته و روی چه مواردی است، اما بیرون ساختن حزب اسلامی گلبدین حکمتیار از فهرست سیاه سازمان ملل متحد و ایالات متحده آمریکا، رهایی تمامی زندانیان این حزب، عودت هواداران این حزب از پاکستان و اسکان آنها در افغانستان و برگزاری انتخابات شفاف و عادلانه از موارد اساسی توافقنامه صلح حکومت با حزب اسلامی حکمتیار گفته شده است. تاکنون حزب اسلامی حکمتیار به صورت رسمی در مورد توافقات نهایی چیزی نگفته است، اما حبیب الرحمن حکمتیار پسر گلبدین حکمتیار روز گذشته در صفحه فیسبوک خود نوشته که امروز موافقتنامه صلح میان حکومت افغانستان و حزب اسلامی امضا می شود. با تمام مردم، مسلمانان و مؤمن به خصوص اعضای حزب اسلامی از صمیم قلب صلح را مبارکی میگویم و با این امید که جنگ در کشور ما به طور دائم ختم، امنیت تامین شود و مداخله خارجیان ختم گردد. من دفعه پیش گفته بودم که اگر خواست الله تعالی بود، عید آینده ما 2 عید خواهد شد. همان عید آینده است. این در حالی است که در حدود 3.5 ماه پیش اولین مرحله گفتگوهای صلح میان حکومت افغانستان و حزب اسلامی با موافقتنامه 25 ماده‌ای پایان یافت و این سند از سوی شورای عالی صلح به حکومت افغانستان و حزب اسلامی برای آخرین ملاحظات دو طرف سپرده شد. قرار بود این موافقتنامه پس از 2 هفته غور و بررسی از سوی دو طرف به امضا برسد، اما این گونه نشد و هیئت حزب اسلامی بدون نظریات نهایی کابل را ترک کرد. دوباره هیئت حزب اسلامی گلبدین حکمتیار در 7 ماه اسد به کابل آمد و از آن زمان تا کنون چانه‌زنی روی نهایی شدن موافقتنامه صلح ادامه دارد. این هم چند خبر خارج از کشور. روسیه در مانور نظامی 1 هفته خود در دریای خزر موشک‌های پیشرفته بالدار شلیک کرده است. رسانه‌های ایرانی به نقل از وزارت دفاعی روسیه گزارش داده است که موشک‌های کروز شلیک شده در دریای خزر تازه‌ترین نمونه از صنایع دفاعی است که با موفقیت به اهداف ساحلی و دریایی در فاصله‌های 120 تا 180 کیلومتری اصابت کرده است. گسترهای آزمایش 1 هفته روسیه به نام قفقاز از دریای سیاه تا دریای خزر است و 2500 کیلومتر از آبهای دریای خزر را در بر میگیرد. در این مدت بجز ناوهای جنگی روسیه با این محدوده ممنوع اعلام شده است. دریای خزر هنوز رژیم حقوقی مشخصی ندارد و انجام هر فعالیت نظامی یا اقتصادی در آن نیازمند رای مثبت هر 5 کشور حوزه دریای خزر است. بنابراین هر یک از 5 کشور روسیه، قزاقستان، ترکمنستان، آذربایجان و ایران احتمالاً با این آزمایش موافقت کردند. پرتاب موشک و انجام عملیات نظامی در دریای خزر که بزرگترین دریاچه جهان است و اکوسیستم بسته دارد میتواند تاثیرات مخرب زیست محیطی داشته باشد، اما هنوز اعتراضی از سوی سازمان محیط زیست ایران یا فعالان محیط زیست در هیچ کدام از 5 کشور گزارش نشده است. دریای خزر زیستگاه تاس ماهیان یا ماهی‌های خاویاری است که بعضی از گونه‌های آن در معرض خطر انقراض هستند. از جمله میتوان به فیل ماهی خزر اشاره کرد که نسل آن به شدت در معرض انقراض است. این نوع جنگی روسیه اکتبر سال 2015 از دریای خزر به سوی روسیه موشک پرتاب کرد. یک روز پس از اعلام توافق امریکا و روسیه درباره طرح برای آتش بس در سوریه، حمله‌های هوایی در این کشور ادامه پیدا کرده است. بر اساس گزارش‌ها بیش از 100 نفر در این بمباران‌ها کشته شدند. منابع نزدیک به کنشگران مخالف حکومت سوریه میگوید بمباران یک بازارچه میوه و ترابار در ادلب دست کم 60 کشته و بیش از 90 مجروح به جا گذاشته است. دست کم 45 تن دیگر هم در حمله به آستان حلب کشته شدند. قرار است از روز دوشنبه همزمان با عید قربان یک آتش بس 10 روزه در سرتاسر سوریه آغاز شود و اگر این آتش بس دست کم 1 هفته دوام آورد، حمله های هماهنگ آمریکا و روسیه علیه گروه های آغاز شود که هم
هم واشنگتن و هم مسکو آنها را تروریست بشناسند. در سالهای بحران سوریه روسیه پشتیبان حکومت بشار الاسد بوده است و آمریکا از گروه‌های از مخالفان حکومت حمایت کرده است. ایران دیگر حامی حکومت سوریه هنوز به این توافق آمریکا و روسیه واکنش نشان نداده است. ترکیه که از صف مخالفان بشار الاسد حمایت می‌کرده است از این توافق استقبال کرده و در عین حال مانند اتحادیه اروپا هشدار داده است که اقدامات بیش از برای حل بحران سوریه لازم است. یک سخنگوی ائتلاف مخالفان بشار الاسد گفته این طرح آتش بس امیدوار کننده است اما درباره اجرای آن جزئیات بیشتری لازم است. جان کری وزیر خارجه آمریکا و سرگئی لاروف وزیر خارجه روسیه پیش از این پس از چند دوره مذاکرات در ژنو از دستیابی به توافق برای برقراری آتش بس در سوریه خبر دادند. سپاسگزارم از همراهیتان. اوقاتتان خوش. الله نگهدار.